دوستا سلام علیکم. اسکولا کی واز مشا مزه بلوک مشکلات برای امزو مردما پیدا مشه که وس نداره ولاتا اسکول داخل کنه تا پنجم خانده تا چهارم خانده تا ششم خانده تا نوم خانده چرا که فیس اسکولا هم قدر زیاده و بعضی ها که اول وس داشته د پرایویت اسکولا داخل کرده حالی کاروبار نیه مشکل دارن فیسای ولاتا خود دادن نمیتناسب شی قنجغیزی قطی مای روزه آمد. ما بارها گفتم که نیمی از را نان شوق نداره اگرچه دوستا قدر کبا مگا که مایی خوردو یاد ندی مایی گرفتو یاد بدی و ما امزو دوستا خواهش منو مرکز که مایی گرفتو یاد داده میتونه امیناره ما تمام لیست شمیدم امیناره خدمه کومک شنه امی خاتونو که حالی شویه نداره کار کده کمر خوگار کده چار پنج اولاد نیچه داره یک گلوک دیگه خاتونو ہے که مثلا شویش کمر شوگاره پایش اوگار شده نفسیاتی مسائل پیدا کرده یک بلوک مشکلات دیگه مسته چونکه مو یک مرکزی دلسوز نداره یک مرکزی که د درد مردم بخوره مشکلات مردم را حل کنه و بیشیا اگرچه آدمای دلسوز کلو داره اگر دلسوز نباشه نال ما لیست برایشون بیانم ما خالی دمی چند روز چه قسم مردم را فیساش جمع کردم چه قسم مردم را برایش دوایی خریدم یا وردی یا اسٹیشنری یا البته راشن کم مردم برای راشن پیسه رای کند یک دختر کاکای از لندن برای 2 نفر راشن رای کده یک دوست دیگه از امریکا برای 2 نفر راشن رای کده این 4 راشن یک چیز هم نمیشه دیگه طلبگار صدهایه ما د هیچ چیز خوشم که امی فرهنگ کمک و فرهنگ دستگیری را که ما کوشش کردم که امی را بربلا کنم از اول مردما کمک مکادی تر نیه که یرما شروع کردم از اول مردما کمک مکد ما کوشش کردم که امی را عام کنم مردما زیاده که کمک منافقت باید اعتبار کنه هر کس که مگما واسطه جور مشوم امو باید اعتبار داشته باشه دوستا زوالم کمک مکد باز قدزما رابطانن بازیایش که مو کمک کده توسط فلانی والی بیلدینگ شسی منزله شده دیگه یک بلوک مشکلات دیگه مسته بنیادهای خیریه و نهاد هم کلو جور شده در نام کمک در نام دستگیری که متاسفانه رزلتش نه صرف زیروه بلکه زیر صفره البته یک بلوک آدبا کسته اشرون چی شده و اونا کوشش منا قدر وسخو امین کسایی که واقعا مجبوره امینار کمک کنه بلده فیس بلده کالا مانایش کالا اسکول یونیفارم وردی اسکول اسٹیشنری یا بیگا بوٹا کوئی مشکلات ہے دیگا اینا کمک منا لیکن از بس کی مردم مجبور قدره طلبگار قدره کم از کم ما دمزی ایرانم که ما خو یک نفر نال شمور لیست میدم ما یک نفر نقص کار کدوم امینا کی پٹکا منا که مو بنیاد خیریه و فلانی امینا باوجود دو چرا مردم دزما مراجعه منا د معلم زیای وفایی مراجعه منا د باز دوستای دیگه مراجعه منا دیگه دل ما ازیم خوشه که معلم زیای وفایی هم د نام حلقه درک کوشش کرده که تا پسان رکھو 120 نفر زیاد فیسی پورا سال چی و جمع کرده بود و هم تر از ما وری خالی دوستا رو مگه دوستا همی قرار منا دیگه همی تر باز کسای دیگه مسته دوستا که 1 نفر 2 نفر 3 نفر 4 نفر خودون چی از باز شسته خودون چی مبرافیس میسی جمع ما همی لیست خود خورا خالی بخشش هم نقنم نه یک آدم کی کمر شوگاره خوب کارگاره لیکن از دست کمر کار نمیتنه گای واقع چی کمک منم دوستا هم خبر داره دوستا هم زیادم گای راشن میدم گای البته
ماهانه دوايي مخره دوايي مریش میارم دو اولاد ازی که همیشه فرست مایا بسیار لایقه فیسی 5 ماه زیرا تشکر منم از اسکول اقرا پرنسپل شي که معظم قدر واسخو مراعات کت 13000 روپیا فیسی 5 ماه زیرا معجم کت نیوسن بیم دودنا که اولاتای رضایا که پدر ندرن اثر اقبال علی اقبال تشکر منم که فیس یاردویش را نیم کده یعنی از یکش فیس میگره از یکش نمیگره 20000 روپیا فیسی پورا سال زیر ما جمع کردم 7710 روپیا کالا مالا و بیگ و استیشنری و دیگر چیزای از یاردو شد اسکول المنتظر میڈم شی یک بسیار شفیق انسانه بسیار مهربانه خدا ورم قدر خیر بده خدا درای اولاتایش بیره خدا در روزیش برکت بده از یک فیملی 57000 روپये سال فیس شما شد بله خود میشت همیشه او بله خود میلا مگر تو ارشن که دادی خویر ما که 30000 روپये دادم از 57 روپये 57000 بسیار د خوشحالی قبول کد خانه زو آباد سلامت باشه اسکول کوشانیانم از آقای توسلی تشکر منم که سه اولاد رای کدم یکشی مفت کد دویشی 1000 روپये فیس کد فی الحال فقط داخلش دادم البته وعده کدم که فیسی تمام سال از هر سه اولاد که میشه یک فری دویشی فیس داره اینا رو ما میدم و دیگه دریشی و بیگ و کالا یونیفارم و بیگ و استیشنری و غیره اینا 10600 روپये شد اورم ما مادرش دادم یک نفر اولاتای خورد اسکول تا داخل کده که از واسه نبود از ما رابطه کد گفت خرج اولاتای ما تمام شي داخله و وردی مردی شي 14000 میشه خودم 5000 دادم 9000 روپیا ور دادم اولاتای زم رفت اسکول از مکتب پیام رام تشکر منم یک آقای اولاتای خورونجی مرا گفت که ور داخل کو دو نفر 5 ماه فیس از ناره اینا مراعات کد از 5 ماه 10400 روپیا از ما گرفت یک سیاسر که بسیار سخت مریض بود پیش دکتر رفته بود ما پیش دکتر گفتم برو بزور رفته دکتر که گفت که تو فیس چرا دوایات که میگیره گیرانو گفت ما رضا وکیل کده بس گفت دنگ بیا معاینه هم کدت فیس نگرفتد بس دوایای زور ما دادم 3,500 روپیا یک نفری که معذور نیم کلایا سری میدانی پیش دکانی حاجی یوسف ماما کیالی دکان راشن واشنا اونجی مرا گیر کرد ملیزو آرد روغانونو گرفتم یک نفر موٹه ممات که ما خورما ندارم خلاصه اینا 5050 روپیا راشن زنار ما گرفتم از کلاسیک یونیفارم که است 4 اولاد زنانه و دخترانه و بچگانه یونیفارم شي 9500 روپیا گیر دادم باز از هنر استیشنری مریم جی اولاتا که د اسکول پیام داخل کردم 6150 روپیا استیشنری و غیره زینا شد از ممدلی استیشنری یک دونه دختر که نوم میخواندک بیگ و استیشنری و غیره برش گرفتم 4500 روپیا یک فیملی دیگر که رفت اول پرسان کد بوت از دیگه جای پرسان کد استیشنری خورا از محمد علی استیشنری پرسان کد گرم مات 5650 روپیا اونها دادم یک دنه هغه که اولاتای چرا یونیورسیتی شم فیس شما میدم کالج شم فیس شما میدم اسکولای شم فیس شما میدم 19000 روپیا کتابای شد گرم ما دادم چراغ استیشنری 5 اولاد را کاپی ماپی تمام چیزای شي 10595 روپیا گرم ما دادم مغول استیشنری توسط یک دوست خورا پیلایی کردم که تو برو امی سوداهار بگر کی بلیز توی اعتبار نه دلم خود کو قرض بگر ما میدم بس پیسې زور ما رای کردم 12930 روپیا
یا خانوار کی راشن دادم 12,000 و 700 روپیا راشن ازو شد. بازم بود دوست کی جیب شیر زده بود و خطا پریده بود اوگار موگار شده بود و قرضدار شمده بود دان دروازه بسیار قدر تینگ تینگ کرده بود بسیار گبای نازیبا زده بود. خدا خیر بدم نوسه می مرا ور زنگ زدم 35,000 روپیا او فوری رایی کرد او را قرضداریش ادا کردم. استاد ضیای وفایی برای مکتب خورشید یک فامیل دو اولاد چرا پیسه رایی کرد 22,200 روپیا بردم مادر را خواستم اسکول استاد زمانم بود 22,200 روپیا زوره بردم جمع کردم. اسکول سید جمال الدین تشکر از میدم رضایی ایکیل سینا اولادایش را 5 ماه فیس شده 25,500 روپیا اینا را جمع کردم. همدار که کم کم جمع کردم آخر چی بازم دیگه شم انشالله مامونم. یک آقای مو که اولادایش در روی بری مولانا دو سنتر می خانه بعض اوقات شوق اولادار ما میدانم چون آتایی ندارن ما زیاد کوشش منو خیال کنم سنتر بسیار گران بود لیکن ما 3000 روپیا سنترایز نره ما چند ما دادم 3 ماش دکی دادم. منگول استیشنری یک آقای مرا برای تمام اولادایش یونیفارم استیشنری و تمام چیزی 17,340 روپیا خودم بردم پیمنت کردم. همی آقای را پرسان کردم که دیگه چیز دکار تیا چون درو انترسان مسیل مکد کی دیل شو دیگو گپ گفتن نمیتونست. آخر گفتم مادر تو بگی گو گپ د دیل تستا بوټای خو نشودت کی ما به خجالت شدم بوټایش پارا بود خو یک 2000 روپیا بلده بوټش پرسان کردم 2000 روپیا بلده بوټ شم دادم. واز فامیلی را توسط اسکول المنتظر توسط سر اسماعیل از منگول استیشنری برایشی یونیفارم وغیرہ خواستم 9450 روپیا. اسکول المهدی یک آقای ما برای وردی مردیشی برای بدی بچایشی پر سالم تمام فیسای زور ما داده بودم 6000 روپیا ور دادم. یک آقای دیگه ما کی داخلی اولادایش مشوده 8000 روپیا نام اسکول چی نمیگرم که یک دفعه ما بردم در اسکول فیس جمع کردم دیگه اولادای زور تنگ کرده بود که فیسایش طور رضا وکیل میدیا 4000 روپیا بچه شهر ما انجکشن میزنه 4000 روپیا برای انجکشن شم ما دادم. باز توسط دوست خو برای یک فامیلی استیشنری وغیرہ گرفتم که 5078 روپیا مشد که پیسه پیش منه من 3000 دادم 2078 روپیا زو دوست قرضدارم. یک سیاسر که در اسلام آباد است مروری کوشش کرده رفته اولادای اسکول داخل کرده هر ماه برای زو اول 2000 ریم کردم امسال 3000 شده فیسای اولادای زور رینم. یک آقای ما که گیریا مکد بند منده بود راستی شم دیگه پکڑ دکڑ گرفتو بود اسلام آباد اور خطا بود زیاد پیسه خو ما نداشتم 10,000 روپیا د کرایه موټر زو کومک شدم. حاجی صداقت استور خدا وندلم خیر بدیا برای خاطر برای راشن رای کردم باز گفتم پیسه نختم بدی که ما ای برای بچای خوردی مردی بگیره باز رفتم مور پیمنت کردم دیش 15270 روپیا. یک آدم کی مشکلی چیم داره چیمشی بسیار زیاد کمزور شده د مشکل را مورا روزگار نداره گای ناگای راشن میدم گای ناگای کرایه خانهش میدم دیروز 10,000 روپیا بردم کرایه خانه زورم دادم. بینال ما یک آدم این قسم مردم بله اعتبار کرده توسط از ما قسم مردم را فیس اسکول و راشن 4 خانه را راستی که راشن رایی کرده اونا را راشن دادم. 9 خانه دیگر که مردم از من نمبر خواستند که راشن مو میدی 3 شیخو خبر دارم 4 شده مر اطلاع داده که نمبر مرا مادم را داده بودی اونا مور راشن داده. این طرح کی یگو کس خود چی مرزنگ میزدم یک خانه رو بیدی ما راشن میدم نه باز ما امور یک خانه نمبر میدم دیگه 4 خانه شزمینی 9 خانه قدمه اول کده ما اینال نمبر ها زیاد ممرز بس قدر مرزنگ میزدم ما نمیفهم که اونا کجا شد دوباره ممکنه زیاد امکان داره که داده باشه چرا که اونا خودون شما گفتم یک خانه را راشن میدی. بعض اسکولا را نامش نمیگرم سخت گیلا منم مثلا علی اقبال نیو سنبیم
اول स्कूल हमें दूधना जवजात की बाबाई नदरा पिसाइश कम ना मुकद वक्त की मार आफ्तम क्या करता निस्पका हमें तर मैडम बस जवाब 1000 रुपया मार 10,000 हमें तर स्कूल नूर हम वादा कदो मजूम कर्जदार उनजा मुनाम कलो मराहत मना زوری اسکولا مرات منو باز اسکولا گیلا منو من دزره ویدیو گیلا منم کی وقتی گفته وقتی که رضا وکیل فیس میده باز ما رعایت نکنم ازو پورا بگر چر رعایت کن بیزم خود تو نمیدی تو که غریبی خو نداری رضا وکیل میده ما رعایت نکنم ما اینی تر امروز مگم که هر اسکول کی رعایت نکد ما فیس و اولاد دو اسکول نمی اگر مراد کردین کم تو همت کو کم ما همت منم ما کلو همت منم تو کم بهش رعایت کو امی اولادا بیا خانه بعض امی دوستا کی د خانه خو کتاب کاپی تقسیم منا بوٹ میگرا یونیفارم میگرا راشن ماشن میگرا ام جناما خواهش نم که د شروع خمم کم بازی خوردم چون خبر بودم فراड زیاده کم بازی خوردم دیگه امیرا احتیاط کنه دیا خانه ما دی روز تازه خبر شدم 53 ټیم روغویا 18 خلطه آرده و کتاب و کاپیا کم از کم بلدی 20 استودنت کاپی ده اونجا جمع شده دیگه علمی طریق بلوغ آدم هست که شما خبر ندارین ما یک پیخ پورت نگیریانا هر رقم اکتینگ منا از گیر شما راشن هم مبرا که کاپی هم مبرا وقت که از ضرورت چی زیاده یک دنر خما تا یه درم خبر دارم که بالکل وست داره که موتر بگره شاید از کویتا کوچ کده یگو شهر دیگه مورا بریخ موتر میگره اینجا موتر نمیگره که شهر بس خیرات میراد از او بند میشه دیگه از خاطر ما امزی آدم هم خواهش نم که بس عقیدگار نخرین گناه میده از خاطر شما هم مستحقین ممنه که واقعا حق داره دیگه از اسکولی مولانا قرضدارم از استاد تابیش هم بخشش میخوایم اولادها را داخل کده تبال پیسیش ندارم وعده کدوم میدم اسکولی واست وعده کدوم میدم اسکولی داین آیدیال وعده کدوم میدم اسکولی روی وری مبارک قابلیه وعده کدوم انشاءالله میدم پیدام شه پیسه و یک بلوغ اسکول آیا که ما وعده کدوم استودنټار د گفت از ما داخل کده و مر تنگم نه من از ما پیسه نه خواسته لیکن ما زیاد منم وره یک ماه بعد دو ماه بعد هر غیر شد انشاءالله ما پیسه انتظار میدم دیگه دوستا اینی رو ما به خاطر زی نقل کردم که وقتی که همت کردی نه وقتی که اراده کردی وقتی اراده قدر خوب بود نیک بود عوام قد خدا اردویش قدم کمک کنه مشکلات مردم حل میشه و همی کار را میتونه دوستا البته باز خواهش نمو کسا که از حق زیاد میگره یا کرتا خیرات خور شدن یا کرتا بسیار زیاد فضول خرچ هستن تمام زندگیش د خیرات تیر شده لیکن یک روز د خانه خونان پختنه نان از هتل میخواه پیزا اینم 12,000 روپیه پیزا میخواه دیگه از پیسای مردم ما از دوست اونام مهربانی کنه عقیدگار نخره واز دوستا خواهشتم که د ظاهری مردم نرین ما خبر دارم که بعض خاتونو د ارسی چرنګ کالا مبشه و ټیم کې د خانه یو کس مور اونځ چرنګ کالا مبشه دن دروازه از ما یک دو ماه سه چهار مادر یک جایم ند لشکر یک در اکشام داد تانا میداد که موز بروری هم دی هر چیز کار کنی دیگه متاسفانه دست ارشار شي چوری طلا بود و یک گبی دیگر باز بگم امی مادرو امی خوارو امی برارو که دا خدان خانه مایا دان خانه من نین ما همیشه هر قصه برده فیس شیره تمام چی شده اشتری د اسکول دان خانه ش میدم راشن ماشن نه سر دان خانه ما دین مر بلکمل لكن ما نم فهم که شما مستحق هستین یعنی است نمو در کمرو زمات گب نظرم هم چهار خاتون خودون چی خبر داره د دستی ارچار شی تلاف چوری تلاف دیگه دان خانه ما نین ما موبایل دروم د موبایل ما مسیج کین که زواس موجود که داشتم میرم دان خانه ش مرسن ما دیگه وری نه شوشامونم نه مثلا دیگه یک قسم مشهور شدم که هیچ کس هم قسم مشهور نیست ما مشهوری نمیخوایم دیگه ما روزای بعد قدر تیر کردم که وقتی ما را گفت دکان خوبان کو دیگه بازار نه یک ترمک شه او بسیار روزای بعد تیر کردم از او پیش کی لاله منا جوړ شد ما بسیار روزای بعد تیر کردم می تمام چیزا را بگم شما هم گیریم نن بس بسیار بد روزار ما تیر کردم از خاطر ما احساس دروم که هر کس کی پیسه نداره او چه قسم مشکلات داره دیگه خدا تمام شما رو خیر بده دوستای کی
پیسه رای کدن کمک منن تمام شد خدا خیر بده روزیش زیاد شد انشالله دیگه ما تا کی وسترم کمک کنم انشالله رایت که از بس منه بود شما هم ناراض نشین خدا بخشم خیر بده سلامت باشین